این داستان درباره زنیه که تونست هزاران نفر را با چیزی به اسم پنیر جادویی سرکیسه کنه. اسمش مادام ژیل بود. وقتی این داستان شروع میشه حدود 64 سالش بود و توی فرانسه زندگی میکرد و یه ویژگی خیلی برجسته داشت. عاشق پول بود، نه معمولی، دیوانه‌وار عاشق پول، اونقدر که حاضر بود هر کسی رو به هر شکلی گول بزنه تا پولشونو بگیره. سالها سابقه کلاهبرداری داشت ولی در سال 2006 به ذهنش وحشیانه ترین نقشه عمرش رسید. یه روز به هیچ مقدمه ای سر و کلش توی شیلی پیدا میشه. شروع میکنه به برگزاری همایش‌های تجاری در سر کشور و به مردم میگه من بلدم شما رو ثروتمند کنم. و مشکل اینجاست که خیلی هم خوب حرف میزد. یه فروشنده تمام عیار. مردم می اومدن میشستن گوش میدادن و چیزی که مادام ژیل میفروخت اسم عجیبی داشت: پنیر جادویی. در واقع یه پودر مخصوص بود که بهش میگفت باش میتونی توی خونه پنیر فوق لوکس درست کنی. یه چیز سفید، خامه‌ای، یه چیزی بین پنیر و ماست. خب حالا سوال منطقی اینه، خب که چی؟ چرا باید کسی توی خونه پنیر بسازه؟ اینجاست که داستان جذاب میشه. مادام ژیل میگفت این پنیر خاص توی کرم‌های فوق لوکس فرانسوی استفاده میشه. کرم‌هایی که به گفته خودش سلبریتی‌هایی مثل مایکل جکسون استفاده میکردن. نه اون کرمایی که ما مردم عادی میزنیم. اون کرمای خاص با پنیر خاص. بعد هم اضافه میکرد که شرکت‌هایی مثل لورال دارن له میزنن تا این پنیر رو بخرن. که خب منطقی نیست. اگه لورال واقعا پنیر میخواست خودش میساخت. ولی خب کسی اون موقع این سوالو نمیپرسید. مادام ژیل میگفت فرصت پولدار شدن جلوی شماست. فقط کافیه برای شروع حدود $400 بدین و این پودر جادویی رو بخرین. و باورت نمیشه کار کرد. هزاران نفر باورش کردن، شروع کردن به خریدن پودر با این امید که قرار زندگیشون عوض بشه. کم کم آوازه این فرصت طلایی پخش شد و سالن‌های همایش مادام ژیل پر و پرتر شد. نکته اینجاست که این زن تازه کار نبود. میدونست برای جلب اعتماد مردم باید ریسک رو کم نشون بده. پس چی کار کرد؟ اولین کیت های پنیرسازی رو رایگان داد. مردم عاشقش شدن. می بردن خونه پنیر درست می کردن. حس می کردن وارد یه تجارت واقعی شدن. و از اینجا ماجرا مثل گلوله برفی بزرگ و بزرگتر شد. پنیر بیشتر، آدم‌های بیشتر، فروش بیشتر. اما قربانی ها چه کسانی بودن؟ بیشتر روستایی‌های فقیر، زنایی که در فقر زندگی می‌کردن و فقط دنبال یه راه نجات بودن. و اینجا کلاهبرداری وارد مرحله تاریک‌تری میشه. مادام ژیل بهشون میگفت پنیرایی که درست کردیم بدین من میفروشمشون به شرکت‌های آرایشی بزرگ. بعد سودتون رو بهتون میدن. مردم هم قبول میکردن. ولی واقعیت اون پنیرها هیچ وقت فروخته نمیشدن. همشون میرفتن توی انبار. فقط انبار. نه خریداری و نه مصرفی. بعد مادام ژیل یه مبلغ خیلی کم به مردم میداد و میگفت این سهم شما از فروشه. پول از کجا میومد؟ از آدمهای جدید که تازه داشتن کیت پنیر میخریدن. و به همین سادگی کلاهبرداری پنیر جادویی تبدیل شد به یک طرح پانزی تمام عیار. مردم خبر نداشتن، فکر میکردن همه چیز واقعیه. پس چیکار میکردن؟ بیشتر میخریدن، بیشتر تبلیغ میکردن. دوست، فامیل، همسایه همه رو می آوردن توی بازی. دقیقاً مثل هر MLM کثیف دیگه ای. بعضی ها وسایلشون رو فروختن، بعضی ها گاوها و دامشون رو، بعضی ها حتی ماشینشون رو. در نهایت حدود 5500 نفر در شیلی قربانی شدند و مادام ژیل حدود 17 میلیون دلار به جیب زد. در همین حین هزاران تن پنیر بی مصرف توی انبارها تلمبار شده بود. فاسد، بدبو، بی ارزش. ولی کسی شک نمی کرد چون همه فکر می کردن لورال داره همشو می خره. تا اینکه مثل همه طرحهای پانزی آدم جدید تموم شد. پول جدید نیومد. پرداختها قطع شد و سازه کلاهبرداری فرو ریخت. مادام ژیل بی سر و صدا وسایلش رو جمع کرد، پولها رو برداشت و برگشت فرانسه. زندگی لاکچری. پشت سرش روستاهایی که ورشکست شده بودند و انبارهایی پر از پنیر فاسد.
وقتی مردم فهمیدن خبری از پول نیست تماس گرفتن. هیچکس جواب نداد. دفترها بسته شده بود، مادام ژیل غیبش زده بود. اینجا بود که پلیس وارد ماجرا شد. رسانه‌ها تحقیق کردند. یه برنامه تلویزیونی تحقیقی حتی رفت انبارها رو دید. 20,000 تن پنیر در حال پوسیدن. در نهایت رد مادام ژیل رو توی پاریس زدن. محکوم شد به پولشویی و کلاهبرداری. 6 سال زندان. ولی داستان اینجا تموم نشد. سال 2018 این بار در بلژیک دوباره به خاطر یک طرح هرمی جدید دستگیر شد و این بار 8 سال زندان. پنیر عوض شد، طرح عوض شد، ولی کلاهبردار همون کلاهبردار موند.